ما در دو جهان غیر خدا یار نداریم. ما در دو جهان غیر خدا یار نداریم. ما جز غمی ها هیچ دیگر کار نداریم. مسکین و فقیریم به کاشانه دنیا، بر نیک و بد هیچ کسی کار نداریم. ما شاخ درختیم پر از میوه توحید، هر ره گذر سنگ زند هار نداریم. در باب دل خسته شمس الحق تبریز ما خود به جز شیوه و گفتار نداریم. سلامم از محبت گیرد آغاز، پیامم از خداوند گیرد آغاز. سلامم روزی مهری دل رسانم، محبت از محبت گیرد آغاز. آره دوستان عزیز و ارجمند، با آغاز یک شام پر از مهر و محبت و قلب سرشار از آرزوی و نیت ها، استوارگاه می برداریم سوی فردا تا برسیم به آشیان مهر که محورش عشق و محبت، سعادتمندی، توی و تماشا، تنتنه عاشقانه و روزی وصل این دو جفت مناسب است که در این شامگاه عاشقانه پدر و مادر عزیز و ارجمند تجلیل نموده ایستاده و ما از دورترین فاصله ها با هم رسیدیم و تا اوج بودن با هم هستیم. با حضورتان دوستان عزیز و ارجمند خرسندی این خاندان را دوچند گردانیم و این عائله خوشبخت سربلند، این عائله نیکنام، ظفر عشق و محبت جگربند خیش، برادر عزیز و ارجمند، دوست قدردانمان که امروز تخت و بخت نصیب و روزیش گردیده است، انوشیرمان بالای تخت شاهانه زیر پیرهن شاهنشاهی ارمان دل پدر را میشکند، ارمان دل مادر را میشکند. این لحظه های جاویدانه نصیب و راضیش گردیده است و از درگاه یزدان پاک کل خوشبختی ها، سعادتمندی، روزی نیکو نیکنامی را از درگاه یزدان پاک برشان آرزومند تنسیتی و خانوادی جاویدانه شان هستیم و از نام شخصیتون خاندان، از نام گنجینه مهر و محبت این خاندان، از نام مادر مشفق و مهربان، از نام شخصیتون خاندان، پدر عزیز و ارجمند، قدم‌های مبارک شما را دوستان عزیز و ارجمند بر این مرزه مهر و وفا، بر این محفل عاشقان، بر این محفل عارفان خوش آمدید گفتن نور دیده تاج بر سر میگیم و این لحظه های جاویدانه را دوستان بیاین با یک صمیمیت، با یک قرصک پرموج حسن آغاز میبخشیم. دوستان یک قرصک میزنیم به خاطر آغاز محفل عاشقانه و ورود عشق و محبت در این خاندان که تخت و بخت نصیب و روزی جگربندشان گردیده است. خوش آمدید بر خانه و مأوای ما، چون سرمه بر چشمان کنیم خاک قدم های شما. ای دوستان مهربان مهرآوران خوش آمدین، عزت شناس و قدردان صاحب دلان خوش آمدین. گشت از قدوم دوستان این درگاه چون بوستان بر بوستانی بی خزان. ای دوستان خوش آمدین، خوش آمدین دوستان و پیوندان، قدم هایتان را نور دیده تاج بر سر میگیم.